سلام به همه دوستان عزیز. امیدوارم حالتون خوب باشه. توی ویدیوی قبلی اگه یادتون باشه با هم دیگه یاد گرفتیم که چطور سرنخ‌ها رو ایجاد کنیم. اما قدم بعدی چیه؟ امروز میخوایم درباره تبدیل سرنخ به فرصت صحبت کنیم. این یکی از مهمترین مراحل توی فرآیند فروشه که به شما کمک میکنه سرنخ‌های ارزشمندتر رو شناسایی کنید و بهتر مدیریت کنید. همچنین امروز توضیح میدیم که فرصت چیه و چه تفاوتی با سرنخ داره. خب بزنیم بریم. خب اول ببینیم تفاوت بین سرنخ و فرصت اصلا چی هستش. سرنخ اطلاعات اولیه‌ایه که از مشتری بالقوه به دست میاریم. ممکنه هنوز خیلی اطلاعات دقیق نداشته باشیم و فقط میدونیم که این مشتری احتمالی به خدمات یا محصولات ما علاقه داره. اما فرصت چیه؟ وقتی مطمئن میشیم که سرنخ واقعا ارزش پیگیری داره، مثلا بعد از تماسی که با مشتری میگیریم یا ایمیلی که واسه مشتری میفرستیم یا جلسه‌ای که با اون برگزار میکنیم، ممکنه اون سرنخ رو بیایم به یه فرصت تبدیل کنیم. این مرحله به ما نشون میده که این مشتری آماده تره تا به خرید نزدیک بشه. حالا بیایید با هم ببینیم چطور یک سرنخ رو به فرصت تبدیل کنیم. خب من وارد ماژول مدیریت ارتباط با مشتریان میشم و از توی منو به قسمت سرنخ ها میرم و اگه یادتون باشه این سرنخ درخواست اطلاع درباره نرم افزار رو توی ویدیوی قبلی با هم دیگه ایجاد کردیم و اون رو به تیم فروش ها و فروشنده مارک دمو اساینش کردیم. خب آقای مارک دمو باید میومد این سرنخ رو بررسی میکرد و اگه یادتون باشه یه اکتیویتی هم براش ست کردیم که آقای مارک دمو بیاد به این مشتری، یعنی آقای سینا پورزمانی، تماس بگیره و که ببینه این سرنخ واقعا چقدر ارزش داره و میتونه به فرصت تبدیل بشه یا نه. خب شما اینجا میبینید که اون اکتیویتی اینجا هستش و دیو دیتش دیروز بوده و باید آقای مارک دمو اینو تا دیروز انجام میداده. فرض کنیم آقای مارک دمو اینو انجام داده ولی فراموش کرده که تیک انجام شدش رو بداره. خب ما به جاش اینو میزنیم انجام شد و بازخوردش هم مینویسیم که این امکان خریدن نرم افزار از ما زیاده. امکان خریدن این مش نرم افزار، امکان خریدن نرم افزار از ما زیاده و اینو انجام شده میکنم. خب اینجا آقای مارک دمو که فروشنده است یا میشل ادمین که ممکنه ادمین سیستم باشه، با توجه به تماسی که با مشتری یعنی آقای سینا پورزمانی انجام شده تصمیم میگیره که این سرنخ ارزش تبدیل شدن به یه فرصت فروش رو داره یا نه. فرض میکنیم که این سرنخ ارزش تبدیل شدن به فرصت رو داره. برای تبدیل کردن این سرنخ به فرصت اینجا شما یه دکمه میبینید تبدیل به فرصت و کنارش یه دکمه میبینید دکمه باخته. حالا اینم بازم ترجمهش خیلی جالب نیست ترجمه فارسیش، ولی خب اگه فرض کنیم این سرنخ دیگه ارزشی نداره که پیگیری بشه، میتونید دکمه باختن رو بزنید و تبدیل به سرنخی بشه که دیگه بخوایم روش پیگیری انجام ندیم. خب فرض میکنیم میخوایم این سرنخ رو تبدیل به فرصت بکنیم. من روی دکمه تبدیل به فرصت کلیک میکنم و اینجا شما باید تصمیم بگیرید که این سرنخ رو تبدیل به فرصت بکنید یا این سرنخ رو با فرصت هایی که داخل سیستمتون وجود داره ادغام بکنید. خب ما چون برای این مشتری هیچ فرصتی وجود نداره، فرض کنید شما یه مشتری داریم که براش یه فرصتی وجود داره و خب یه سرنخ هم براش ایجاد شده، میتونی اینا رو با هم ادغام کنید. ولی خب چون ما برای این مشتری هیچ فرصتی توی سیستم وجود نداره، من همون گزینه اول یعنی تبدیل به فرصت رو انتخاب کنم و میتونم فروشندش رو وقتی که تبدیل به فرصت میشه اینجا تغییر بدم، مثلا بگم فروشندش یه نفر دیگه باشه. خب ما همون مارک دمو میذاریم باشه و تیم فروشش رو هم همون تیم فروش ها قرار میدیم
ولی میشه تیم فروشش رو هم وقتی که میخواین تبدیل به فرصتش کنین تغییر بدین. و نکته بعدی که وجود داره، ممکنه شما توی سیستمتون یه سری مشتریایی که ثبت کردین برای اون مشتری ها سرنخ ایجاد کنین و خب ممکنه یه مشتری تو سیستمتون وجود داشته باشه و بخواین این سرنخ رو به اون مشتری لینک کنین. شما گزینه دوم رو از اینجا انتخاب کنید و مشتری هایی که تو سیستم وجود داره اون مشتری مد نظرتون رو انتخاب کنید. ولی این سرنخ واسه آقای سینا پورزمانی ایجاد شده و سینا پورزمانی تو سیستم ما به عنوان مشتری ثبت نشده. بنابراین من همون گزینه اول، یعنی ایجاد مشتری جدید، یعنی بره برای آقای سینا پورزمانی توی سیستم ما به عنوان یک مشتری ثبت بشه اطلاعاتیشون، این گزینه رو انتخاب میکنم و بعد روی دکمه ایجاد فرصت کلیک میکنم. خب میبینید که الان شما یه فرصت دارید و اینجا نوشته که فرصت ایجاد شد و اینجا اگه شما توجه کنید دیگه اون اطلاعاتی که اونجا داشتین رو ندارید. اطلاعاتش رفته داخل یه فیلدی به نام مخاطب قرار گرفته و شما اینجا یه لینکی میتونید بهش داشته باشید. من روی این فلش کلیک کنم لینک میشه به مشتری سینا پورزمانی که تو سیستم شما ساخته شده با اون اطلاعاتی که شما تو سرنخ وارد کرده بودید. شما موبایل و پست الکترونیک آقای سینا پورزمانی رو توی سرنخ وارد کرده بودید و اینجا توی مشتری که توی سیستم برای آقای سینا پورزمانی ثبت شد هم این اطلاعات قرار گرفته به صورت اتوماتیک. خب من از توی برکام میتونم برگردم به همون فرصتمون و اگه من از توی منو برم به فرصت‌های فروش، اینجا چون فیلتر فرصت‌های فروش من هست و این فرصت فروش مربوط به من نیست، مربوط به مارکدمو نشون نمیده و من باید این فیلتر رو از این بالا با زدن این ضرب در بردارم تا تمام فرصت‌های فروش نمایش داده باشه. خب فرصت فروش درخواست اطلاع درباره نرم افزار رو می‌بینید که اینجا ایجاد شده و این فرصت فروش رو ما به مارکدمو رسان کردیم و اگه من برم وارد این فرصت فروش بشم، شما اطلاعات کامل رو اینجا می‌بینید و می‌بینید که تمام اطلاعاتی که شما داخل سرنختون داشتین با استفاده از همون اطلاعات اینجا یک فرصت فروش برای ما ایجاد شده و شما دیگه میتونین این فرصت فروش رو داخل این پایپلاین مدیریت کنید. خب دوستان، امروز یاد گرفتیم که فرصت چیه و چه تفاوتی با سرنخ داره و اینکه چطور میتونیم با چند کلیک ساده یه سرنخ رو به فرصت تبدیل کنیم. یادتون باشه که مدیریت درست فرصت‌ها میتونه تأثیر بزرگی روی موفقیت تیم فروش شما داشته باشه. توی ویدیوهای بعدی یاد میگیریم که چطور فرصت‌ها رو در پایپلاین مدیریت کنیم و چطور این فرصت‌ها رو جلو ببریم. اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و نظرتون رو تو کامنت ها با ما با اشتراک بگذارید. تا ویدیوی بعدی موفق باشین.